مامور التماس نمور. در اینجا چی واقعه؟ برو به حواس گذار. من نمیدانم چرا یک برای احوالش بد شده ماند. دلش زده ایستاده است. پاسبان یاری تاجیل را جنزن. او سفته دل شده است. اطاعت. آرام شد. او چیکار کردی؟ من هیچ کاری نکردم سردارم. حتی با او دروغ نگو به من. در این ساعت اینجا چیکار میکنی؟ نجیب سردار یاری ده. چیکار کنیم؟ تو یگان دارو نداری؟ تسلیم شو. من پلیسم. راه گریز نداری. خطا میکنیم امدو. من از تو نمیگریزم. صدای سلاح مرا تعقیب کردند. ای وای مرا میکشند. از اینجا برآمدنم لازم. این جای باید برآمدگاهی باشد. یعنی یک روی میکنی؟ سلاحت رو بردار. برا زخم داری. حاضر از کم خونی بهوش میشوی. کجا شدی بکنیم؟ کجا شدی؟ زودتر بیا. زودتر از اینجا برامدن لازم. زودتر. ایستا پلیس. زخمی شده ای. کتفی مرا هم خراشید. دستم را جنبانیدن نمیتوانم. از اینجا رفتنم لازم. نه روزنامه رو نگرفته به هیچ کجا نمیروم. مان حاضر روزنامه را تو عاجلا باید نزد دکتر روی. چی؟ روزنامه به دست پلیس افتاد؟ روزنامه از تو مهمتر نیست. دیگر راهش را میابیم. حاضر اینجا باید رویم. انا حاضر رفتیم. سبیل. سرکمیسر شما چی خیلی؟ خوبم با من هیچ چیز نشده است. گریخته ایستادند. زودتر از پیشان. سرکمیسر شما زخمیید. رفتن نمیتوانیم. روزنامه را هم گرفتن نمیتوانیم. روحی کجاست؟ در درون. صدای سلاح را شنیدید اینجا آمدم. هیچ نباشد او نگریزد. من دستتان رو بینم. در ماشین لطه است برای بستن. حالا من تیردونی احتیاطی داری؟ به من ده. و هیچ کجا گریختن نمیتواند سرکمیسر. بیا رفتیم زودتر. اطاعت سرکمیسر. احتیاط کنید. حالش خوب است؟ بهتر شد. وضعیتش در بیمارخانه معلوم می شود. در این کار هم خیری هست. با این بهانه صاحب دل بودنش رو فهمید. آقا ما رو گوش کن. از بچه ها کسی رو میتونی همراهت گیر. نوهنگوشته رو با بیمارخانه برده ایستادن. به خطری او را تامین کنید. کسی رو نزدیک شده نمانید. یک ثانیه از سرش دور نروید. اینجا کارم را تمام کردم. من هم میایم. فهمو؟ نجیب سردار باید حجره محبوسی نوهنگوشته را یک بینیم. مدیر به فکرم در این کار با ما یاری میرساند. البته حتما. مرحمت رفتی.
رو از برای شناسنامه قلبکی تیار کردن خدا میداند شاید برای تشبس به جنایت دستگیر میکنم. سردارم شما چه ها میبید؟ آنچه که خدا میداند من از بنده او پنهان کرده نمیتوانم. خدا شاهد سردارم. چه من عقلم را خوردم اگر که در بین اینقدر شاهدان آدم میکشتم؟ البته تو گوشه های تاریک و پنهانی رو نقص میبینی. جای های بی آدم و ساکن را هم دوست میداری. به اساس مرا عیبدار میکنه سردارم. من به او کاری نکردم. سردارم تا کارم تمام شدن او را در درون در نزدیک در نگاه دارید. واه خیری اینجا وضعیت ها نین ها مادامه که سرکمیسر یگید این شب با ما نمی شود این شب رو با تو میگذرانیم ماشین جان. این شب شبی فراغت یگان نازنین رو سوار کرده پرواز میکنیم. همه خزد همه راست خز تز خزد میگویم. همه جا را کوبید. مدیر یک قوطی دارو یافتیم. این قوطی دارو از آن کیست؟ به شما میگویم این قوطی دارو از آن کیست؟ گیر با این زخمت رو زیر کن. خون رو من کردم در کار. احوال تو چی طور؟ از کتفم زخمی شدم. خدایا همینش نمیرسید. تو چی کار میکنی؟ با پیکاس خبر میدیم. الو روزنامه را گرفتی؟ متاسفانه گرفته نتوانستیم. پلیس اومد. پلیس آمد؟ همه تنه هم من زخمیم. وضعیتمون بد. در حال به نزد دکتر رفتنمون لازم. همینش نمیرسید. چیکار کنیم؟ به هیچ وقت به بیمارخانه نروید. و تو سراغه میدیم. من روان کردم توی شما نرسیده از آمدنتون خبر میدیم. شعبه پلیس را گذاشته یکم گردش به طرفی راست کردید. فهمه خوب شده است. گوش کن. روزنامه را پلیس گرفت؟ نه ندارم جناب. کارتون که تمام شد به اینجا بیایید. به بیمارخانه رفتن نمیتوانیم. چی کار میکنیم؟ به نزد پروفسور هزرال میرویم. تیرو در خانه جراحی میکنیم. دیگر علاج نداریم. در خونش؟ تو مرا مسخره میکنی؟ آن کس به این خیلی کارها کایها عادت کرده است. مردم بدون خونشان خور خلط به امریکا میروند و ما باشیم تیر خورده ما در اینجا میپوسیم. گرد دراز نکن ملیکه. یا خدایا این آدم به کجا غیب زد؟ جی زند روزنامه را گرفته است. بیا زودتر. نیست گریخته است. در این درون جنگل از کجا میابیم؟ اگر برآمدگاه پنهانی را میدانستم هم آدم ها گریختند و هم روزنامه را از دست دادیم. با عیبی من شد سرکمیسر. کاری شدگی شد. از دستمون هیچ چیز نمی آید. این را همچون دلیل بقیدید. خوب شد از جناب دادستان. با اجازه شما آقای زکی.
лабай мемдо. Сардорам, рӯзномаро гирифта натавонистем. барои чӣ? инҷо касони дигар ҳам буданд. аз ниқобдорон ба дастам захмӣ шудам. ин хел бошад. дарров ба ягон беморхона рав. не ҳеҷ гап не, тир дар дарун нест. шумо чӣ кор кардед? бо нӯҳангушта гап задед? ноангушта як муддат гап зада наметавонад. наход ки куштанд. қариб ки мекуштанд. ноомади кор ҳама вақт пай ҳам меоянд. ба шумо барори кор, сардорам. ташаккур мемдо. ба ту ҳам шифои комил. бо диққат бош. саломат бошед. марҳамат ҷанобон. ҷаноби мудир, парвандаҳои ин маҳкумҳоро диданамон мумкин? албатта, чӣ хеле ки хоҳед сардор. барои ҳалли ин масъала чизеро ки лозим медонед кунед. иҷозатномаҳои лозимӣ ва дигар аснодро ман худам дуруст мекунам. воқеан ин доруро ҳам ба ташхис фиристодан лозим. алло, ҷаноб, меҳмони шумо ҳол ҳам нарафтааст. то ҳол бояд мерафт. ту аниқ медонӣ? аҳволаш бад шуд. ба беморхона бурданд. доруро ҳам ёфтанд. дигар намедонам чӣ шуд. хуб, фаҳмо. маълум мешавад ки нӯангушта зинда. рӯзнома нест. маликаву соя захмӣ. боз ин йигит дар куҷо бошад? ташаккур мудир. барори кор. телефонат занг зада истодааст. телефонат занг зада истодааст. дар чунин ҳолат ман ҷавоб дода наметавонам. ин чӣ мешавад? шояд мудир ягон ширкати калон муҳим бошад. лабай, телефони йигит гундузал. йигитро мумкин? чӣ шуд? гап зада нахостӣ? ту кистӣ? ман сардори амният наҷиб илмаз. йигит куҷост? ба худо ҷаноби толо машғул аст. ин шабро бо мо мегузаронад. сабаб? кадомашро гӯям? тайёр кардани шиносномаи қалбакию дигару дигар. бубахшед, бисёр мароғ зоҳир кардед. ба ӯ кӣ мешавед? касе ки набошад ба ин дӯсти кунҷковат ва фикри ман хабар нафоред. сардорам гӯш кунед, ман гуноҳе надорам. неми шаб бо шиносномаи қалбакӣ ба ҳабсхона медароӣ, шоҳиди муҳимтарин даъво дар дастат ҷон дода истодааст ва ту боз бегуноҳӣ. магар ҳамин далели гунаҳгории ман шуда метавонад, сардорам? як сония, аммо ман инро ба шумо изоҳ дода метавонам. ба шуба баред инро. дар он ҷо изоҳ медиҳад. чиро шарҳ медода бошад? ҷаноб, ягон воқеа шуд. боз чӣ ҳам мешуд? малика ва соя захмӣ. йигитро ҳабс карданд. эҳтимол рӯзнома дар полис. ҳама чиз қариб ки барбод равад. беҳтараш бо писагор машварат кунед. чӣ гуфтӣ? ман чӣ гуфтам? чӣ гуфтӣ? чӣ? даҳонатро кушо. ман узр мехоҳам ҷаноб. даҳонатро кушо гуфтам. вақтҳои пеш одамон барои гапи ноҷоз задан дар даҳонашон об мегирифтанд. замона дигар шудааст. акнун касе ки даҳон дорад гап мезанад. ман кистам? дар куҷоям фикр намекунанд? ҳоло боқилоро ба даҳонат ҷо мекунам. бори дигар ба ман кӯшиши ақл нишон додан кунӣ. این باقیلا را به دهانت جا میکنم. سلام علیکم. از ناهده برای شما خواب من برباد شد.
تیر رو در خانه‌تون میبرید. چخیل خانه؟ در خانه من چیکار میکنید؟ با دیگر طرف با انبار گذاشتم انتظار شوید. اوی چی ها میگوید؟ چی خیلی انبار؟ معلوم میشود که این کس بی‌آداب. چیکار کنیم؟ کمی طاقت کن. تیر رو برورد سبک میشوی. جناب پیکاس اومد. فوراً با شما واخوردن میخواهد. گو درآید. مرحمت درآیید. چی شد پیکاس؟ چه کاری عاجل داری؟ جناب بعضی ناخوشی ها رخ داد. روزنامه را گرفته نتوانستیم نگو. نتوانستیم. به زمین هم اتینا هم سایه زخمی شدن. به نزد حزیرال فرستادم. این خیلی بد. جناب نوانگشته زنده. زندانیان کشته نتوانستند. باز پلیس زهر را یافته است. برای تشخیص روان کردند. این یک فلاکت دیگر. چیزی دیگر هم هست. باز چه پیکاس؟ جناب مرس را حبس کردند. قراخان تو با تشخیصگر خانم سوین گپ زن. پلیس از دیجیتالین خبردار نشود. پیکاس تو کارگیت را بین. برای چی دستگیر شده است؟ به کجا بردند؟ من رفته با سیریم خانم واخورم. خوب کردی که زخمی ها را نزد حاضرال روان کردی. جایش را کرک نکردم. بسیار درد میکند. طاقت میکنم. خیلی خوب. آدمان پرطاقت را دوست میدارم. اما با کارناشایمان تحملی ندارم. آنها همیشه به دعوایمان ضرر آوردند. به این حال افسرده‌مان بنگر. یک چند سال پیش سروزیر پیشینو را به خاطر کارناشایمی از کار گرفته نقشه اداره دولت را به دست گرفتن را آرزو میکردیم. حالا باشد هر لحظه پلیس را در نزد درمان انتظاریم. نقشه ما را در آخر زنش ویران کرد. طاقت کن کمان. حاضر تیر را میبرارم. این نقشه را برای چی کردید؟ برای دولت را به دست آوردن نزدیک شده بودیم. بعد ادارات را به دست گرفتن به کرسی سروزیری کی باید می نشست؟ به هر حال بنده او شخص دویم بود. او در نزد سروزیر بود. او را سروزیر میکردیم. این یک حکومت تکنوکرات‌ها میشد. اولین کار انتخابات را برهم دادیم. دوم اداره کنی حربی و گرجدنی را در دوام 10 سال با خواست خودمان عوض میکردیم. اما یک قوه‌ای که حالا هم سیرش را نفهمیدیم همه این نقشه های ما را برباد داد. وقتی که ما 10 سال اقتدار بر دوام بر وقت نشینی را انتظار بودیم نقطه های موجود اقتدار ما را نیز از دست دادیم. زخم آن وقت خورده امان تا حال صحت نشده است. ای خیریت اینش را هم برآوردیم. در نیمه شب آمدند معلوم کشدوم به آتش نزدیک شده است. چخیل جناب؟ در یک کوره آتش کشدوم رو گذاریم. میدونی وای چی کار میکند؟ شما بهتر میدونید جناب. ناچاریش رو فهمیده خودش رو نش میزند چون که او خود را به آتش نمیزند یا کسی را نش میزند و به خود راه میکشاید.
یا خود را نش زده میکشد. سردارم شما فکرهای ما را میخونید. روزنامه مرد ایوین پیدا شد. نامش را چنبر آتش گذاشتند. همه دنبالش میگردند. چنبر آتش؟ جناب در این روزنامه چی چیزی مهم شده میتواند؟ در آن روزنامه راه چطور تشکیلات تأسیس داده مرد ایوین را به دست آوردن است. خود را پسران بیرم نامیدگی و چطور به مثل وبا پهن شدنشان هست به همه جا در آمدند. روزنامه ها، عدلیه، بیمارخانه ها، امنیت، تشخیص، همه جا. نام ها هم، نقشه ها هم. تمام گروهی اساسی در همین روزنامه از همه بالا نشین ها از کی و چطور فرمان میگیرند. این روزنامه به دست کسی که افتد قلب آنها را به دست میآورد. آیا میدانید همه‌شان سیمای مخفی دارند. تاجران کلان، جراحان در دنیا مشهور. داروهای زود شفا را استفاده بر. باز یک چند روز استراحت کن، فهمه؟ مالش خوب شد. مرا بار دیگر با این خیلی چیزها بی‌ضابطه نکنید. خدای توبه. شیطان میگوید سرش را از تنش جدا کن. مونین گرنگ رو بهترش مرا به خونه بر. رفتیم. در این میان چیزی گفتن میخواهم. آتشکی افروخته‌تان به سوختار کلان تبدیل یافت. هر روز به صف‌هایمان رفیقان نو همراه میشوند. همشان وطن دوست، همشان هوسمند. به شما توجه دارند. شما علاقه در نظر آنها یک قهرمان افسانه‌ای شده اید. این افسانه ها را یک طرف گذارید. کدام ما لایق این وطن شده میتوانیم؟ این وطن، این ملت لایق مجادله های زیادتر است. برای قهرمان شدن در پیش راه زیاد است. درست. حالا نو سر کردیم. این روزنامه را پیش از پیسگور به دست آوردن لازم. بعضی سرها فاش شده است. بعضیشان باشد هیچگاه نباید فاش شوند. اجازه دهید من روم. مرحمت. پگاه مکانت را یک زیارت میکنیم. ما شاد میشویم. بچه ها هم خرسند میشوند. با اجازه شما. کرخان، پگاه در آنجا بودنت شرط نیست. تو با مسئله دلیر مشغول شو. خب. تو در کجایی؟ با کی؟ نگاه کن قیامت نزدیک شده است. و پیشم حاضر شو. گیر گرسنه شده ای البته. دوستم این دفعه شاید کلید را فراموش کرده ای. با پنیر هضم کلید مشکل می شود. تشکر. با دستت چی شد دوستم؟ نه اومدی کار. میبینم که تو زندگی خوب داری. نگاه کن نیازی. فلک همین خیل چپا چرخ میزده است. ما برای ملت غم میخوریم و جناب باشد در نزد ملت خودنمایی میکند. ما زخمی میگردیم و جناب به مثل ستاره های صنعی. چی شد دوستم؟ پالیس را پرتافته به فاکولته ادبیات داخل شدی مگر؟ گوش کن دوستم، این خیلی سفسطه خانه نکن. به این هم تمام شب خواب نرفتم، احوالم بد است. قیل و قال رامانو گوی که مرا از اینجا کی آزاد میکنید؟ گپ زن دوستم. تو نو آمدی جورا جان، کمی صحبت نکرده به کجا؟ سردارم برای پرسش انتظارم. فهمیدم. گپ شنوی اکنون سر می شود. بسیار گپ نزن و راه گرد. بیا رفتیم. شیر بچه چی نگاه داری؟
من همچون اکتیور برای نواربرداری آمدم. برای فیلم نوبتی. نگو. ما تو رو کارمند خود حساب میکردیم. و فکرم خبر نداری که سلسله فیلم نو درباره حبسخانه سر میشود. نه این معقول نه. نیازی من از دوتاز بیزار شدم. اگر یگان نقش عاشقی میشد با فکرم بهتر میبود. خوب تو با پرسش عاشقانه درو. من دارو گرفته میایم. مایلش بدتر زنگ میزنم. آفرین دستم. بعد من کار دارم. گذشین. من همین جایم. خوش آمده گیت. خوش باشد سردارم. از شب باز فکر کرده ایستادم اما نمیابم. عجبا در یگان جا خطا کردم. مگر با شما رفتارم نرم شده است؟ گوکمن گناه ندارد. کار با عیب من ویران شد. گوکمن وقتی مرا حمایه کردن زخمی نمیشد روزنامه را میگرفتیم. تایز مغلوب نمیشدی ملکه، اما این سفر کار را ویران کردی. میدانی برای چی؟ ارادت را از دست دادی. شبهه درونت را به مثل کیر خورده ایستاده از فکرت در جای دیگر. یک دقیقه معذرت شنیدن نمیخواهم. اول با یکی خاندار نمیشوم گفتی، بعد حساب کبوتر را پرسیدنی شدی. نه کلان راست دانستی نه خود را. به تو چی شده از ملکه چی؟ با من گوش کنید. ارادم حال هم در جایش. و دعوا حال هم صادقم. ناخواست شد. این خوب شد. مادامی که نصیحت های ما را گوش نمیکنی، یک مصیبت از 1000 نصیحت خوبتر است. اکنون عقلت به جایش می آید. اکنون روزنامه را چکل میگیریم. دیگر راهی نیست. یگانه چاره با 9 انگشته گبزنان کردن. یگیت، شناسنامه قلبکی را از کجا گرفتی؟ 9 انگشته را شبانه برای چی دیدن آمدی؟ برای چی کشتنی شدی؟ سوالهای به این مانند نمیپرسم. هیچ این خیلی فکر نکن. به همه جواب دادم سردارم. بیاناتت را خواندم و همش باور میکنم. پرسم هم سر میدهی او. اما سیر نه. سردارم چی ها میگوید؟ اینطور باشد اگر سوال دیگر نداشته باشید مساعدت کنید که من از اینجا روم. شین خوش صحبت میکنیم. مرحمت گوشم به شما سردارم. سردارم این خیلی با احساس نگاه نکنید. میترسم که باز در خصوص محبت گپ نکشایید. با ما چی شد؟ با ما و نزد ما نمی آمدگی شدی. چای ما را نمی نوشیدگی شدی. پیشتر که صحبت میکردیم. با هر بهانه خندیده شوخی میکردیم. الپرین هر شب تو را میپرسد. هر شب کودک یگان بهانه میبافم. میآید میگویم. کارش بسیار میگویم. مرا فراموش کرد گفته میپرسد. هنرآفت نوربانو برای تو دیوانه میشود. با ما چی شد؟ سردارم حق به جانب شماست. کار تشویش مثل یک اودادر بودیم. از این هم زیاد بودیم. جانمان مالمان فرزندمان را سپاریدیم به یک دیگر. درست میگوید سردارم. همش در پیش. همین طور نیست جیره جان؟ گوش کن. با تو پیشتر 50 مراتب گپ زدم. باز 50 مراتب گپ میزنم. هر کاری میخوای کردن که خواهی جانم را میدیم. مرا میدونی؟ نه من میفهمم. همه کارو کرده با تو یاری میکنم.
تشکر سردارم، به هیچ گونه یاری احتیاج ندارم. به نزدیکی عروسی داریم، از نو خانه‌دار میشوم، کار یافتم، شکر خدا همه چیز خوب است سردارم. یعنی یگان کمبودی ندارم. اگر تو حساب کنی که برای تو همه چیز خوب است، برای من این خیلی نیست. بدان از ما دور شدنت مرا غمگین میسازد. ملش از ما دور شدی. الپرین را، نوربانو را اقلا خبر بگیر. پروا نکنید سردارم، اول کارها را جابجا کنیم. سردارم اکنون او مدیر شرکت بخطری شده است. یک مدیر کپ کلان با من و شما و کودکان چی کار دارد؟ دوستم، من یکیتم را میدانم. ما را فراموش نمی کند. به اینجا امضا مان. بعد می توانی روی. چی سردارم؟ همین خیل برآمده می رود؟ بله می رود، هرچند که ممدوح نخواهد هم. سردارم این خیل پرسش رو در حیاتم یکم بار میبینم. برای چی فشار نآوردیم؟ مجبور نکردیم. مندو راحت باش. چیزهای دانسته‌مان هست. چی سردارم؟ بیا با من. داستان ما را انتظار است. صحبت با نوهنگشتن؟ اون کس در بیمارخانه گفتید؟ حالا در آنجا پرنده پر نمیزند. اطراف پر از پلیس است. چیکار میکنیم؟ تا حال چطوره که میکردیم همان خیل. از پیش پلیسا میگیریم او را. عملیات را من شخصا اداره میکنم. اکنون گرگ های پیشین از جنگل میفرایند. وقتی من هم آمد. پرسش چی خیلی گذشت؟ یگید یگان چیز گفت؟ سردارم چیزی نپرسید که یگید گوید. باز او را جواب داد. جواب داد؟ چرا دانستن میخوایم امدو؟ همه چیز معلوم. با شناسنامه قلبکی دستگیر کرده. بعدش چی سردار؟ معلوم که او برای کسی کار میکند. با او این لباس ها رو کسی پوشانیده است، ماشین داده است، کار یافته است. شرکتی به خطری ساخته نباشد من ضامن. آقای زکی، چنگک را با او پرتافتند، در آن لقمه هم بستند. یگید این چنگک را فرو برد و در آن در مانده است. از این پس این چنگک با آسانی نمیبراید نجیب سردار. من به یگید باور دارم. خوب پیگیری میکنیم و صاحب آن چنگک را تعقیب میکنیم. البته پیدا میکنیم. دستی در بالا بوده را میابیم. مادامی که این خیلی رفتار کردید، من با شمایم نجیب سردار. آقای زکی، اکنون کارمون دستبند رو بسته 3-5 سال شنانیده برآوردن نی. اولین کارمون معلومات گم داشتم. وقت شاید همش رو یک باره میشینانیم. سردار، تشخیص داروی در حجره نوانگشته یافته شده است. تشکر نیازی. مرحمت آقای زکی. عجایب. چی شد آقای زکی؟ داروی یافته شده بی‌ضرر بوده است. برای کسلی های دل استفاده می شده است. این خیل نیست. با یک رفیقم گپ زدم. دارو را او هم دید. انیق دیجیتالین گفت. سبب سکته دل می شده است و در خون یافت نمی شود. این انیق است میمدو؟ بله آقای دادستان. جواب رسمی تشخیصگران است. چه می شود؟ معلومه شاید یک پای هشپا در آنجاست. خانوم اگر خواهید تا جای میرفتگتون برم در ساحل یک دور میزنیم. دفشو از نظرم بی تربیه. قلبم رو شکستید، ببخشید. گوش کن خیره، تو شرم نمیداره که به زنان بیگانه گپ میپرتاین؟ گوش کن، سرت رو میکفانم، سرت رو میکفانم. نه چه گپ پرتافتن؟ او خودش مجبور کرد که با او سیر و گشت کنم. ماشینت زیبا گفت. من گفتم که من از آن شخصانی فریب میکردگرد نیستم. شما گذارید مدیرم، گذارید. مرحمت.
آفرین خیری آفرین. انا همین خیل با حرمت باش فهمیدی؟ با تربیت تشکر. باش، با عقل باش، با فرهنگ باش فهمیدی؟ فهمیدی؟ رفتیم. مرحمت مدیرم، مرحمت. با کجا مدیرم؟ سرمفتش. بله. نجیب سردار شما رو رها کرد کو؟ بله. من گمان کردم که از گریبانتون میگیرد، اما خیریت که او با فکرم نقشه دارد. من او را میشناسم. به مانند روباه مکار است. بیهوده مرا رها نمی کند. از عقیب یگان کس را میماند یا خودش ترک میکند. از وی دیگر خلاصی نیست. وای مدیرم، حالا کارهایتان خوب است مدیر جان. به من هم شاید یگان وظیفه میدهید ها؟ کار میدهم و لیکن آخر تو را پلیس میجوید. نه که چه خیلی پلیس؟ فرخ و کمال که مردن دعواگر هم نموند. خوب کار مییابیم. ادعا پیکس؟ برآمده. بله. زود نزد من بیا. فهمیدم. البته میآیم. سردار حاضر به اینجا می آید. شما اندیشه نکنید، وی آدمی خوب است. اما شما بی‌حرمتی نکنید. خشمگین شود راه گریز میکوبید. سخنش را هیچ گاه نبرید. تنها گفتهایش را با دقت گوش کنید. جناب خوش آمدید. سلام جوانان. ماشاءالله ثابت. بچه ها همهاشون خیلی خوب. این خیلی جوانان وطن دوست رو دیده آدم با امید می شود. برای این وطن حالا هم امید هست میگویند. آفرین آفرین. رفیقان صحبت شما را گوش کردن میخواهند. سخنانتان برای آنها خیلی مهم است. البته. این سو گذارید. رفیقان، تقریباً 40 سال پیش تشکیلات بروقت نشینی را تماماً با نیت‌های پاک و برای محافظت منفعت‌های ملی وطنمان ما تشکیل کرده بودیم. تا 12 سپتامبر در وطنمان گروه‌های تروریستی با روابط خارجه به 60 عدد رسیده بود. افسوس که بسیار دولت‌های به ما دوست این گروه‌ها را دستگیری می‌کردند. 90% سلاح‌های تا 12 سپتامبر 1980 دستگیر شده از این دولت‌های دوست یعنی ناتو تامین کرده می‌شدند. همچنین این دولت‌ها با ما دکترین بی‌خطری را بار کرده بودند که موافق این دکترین تمام دولت‌های گرد و اطرافمان با ما دشمن بودند. ارمنستان 3 میلیون دشمن ما، یونانستان 8 میلیون دشمن کلانمان بود، سوریه دشمن کلانمان بود. در نزدمان تمثیل مدنیت 5000 ساله ایران، صدام دشمنمان، بلغارستان دشمنمان. آنها کم بودند که باز دشمنان زیادی درونی هم داشتیم. کمونیستان، ارتجاعیان، سوسیالیستان، همکاران، خائنان دولت را می‌دزدیدگی. خوب، در آنجا مرا انتظار شو. بیا. برای کار دیشب عذر میخواهم. در نزد نو انگشته چی کار داشتی؟ کمی مانده بود که به دست پلیس میافتیدی؟ در خصوص روزنامه پدرم میخواستم. من به تو گفته بودم گذشته را برگردانده نمیشود. میفهمم به پدرت مراغ داری، به این گپ ندارم، اما تو برای ما از همه مهمتری. اختیار از دستم رفت.
با چیزی که مراغ ظاهر کنی از من بپرس. تا این روز از تو چیزی را پنهان نکردم. اگر خواهی آن روزنامه را گرفته یک جای میخوانیم. آن آدم در بیمارخانه روزنامه را چخل میگیریم؟ چخلی که نباشد میگیریم. چخل؟ با بیمارخانه میدرویم. من، تو و سایه. تیاری؟ بله. انا این خبر خوش. البته که تیارم. این خیر که باشد خبری مرا انتظار شد. خب خیر، من هم میروم. من از یک کس باید درایم. من از ملکه؟ بله. بسیار آواره نشو، هر لحظه زنگ زدن ممکن. همین خیل بر وقت نشین رو در نتیجه این دکترین بیخطری به ما قبول کننده شده بر ضد همین دشمنان تأسیس دادیم. اگر در وقت کوتاه فریب خوردنمان رو عمیق‌ترش به نای رنگ گرفتار شدنمان رو میفهمیدیم، تشکیلاتی که خود رو پسران بیر مینامند بر وقت نشین رو به دست خود گرفتند. حقیقت تلخ رو فهمیدیم. اکنون بر وقت نشین تشکیلات یاری دهنده این دکترین را با ما بار شده بود. پیش از این با ما از بیرون هجوم میکردند. اکنون از درونمون یعنی از قلبمون میزنند. جنگ سرد به آخر رسیده باشد هم این بازی سرد افلاس به آخر نمیرسید. بازی همان بود. تشکیلاتی از طرف افسران وطندوست عثمانی تشکیل شده اتحاد و ترقی را هم همین طرز به دست در آورده بودند. از بس که خیلی کم مانده بودیم تنها تشکیلات نوی وطندوستان را تأسیس دادن می آمد. تشکیلات قهرمانی به نام اکت همین خیلی تولید یافت. برتری یگانه همان ساختاری بر وقت نشین را دانستن است. اکنون هم گذشته آنها هم اتحاد و ترقی را می دانیم. سرداران بر وقت نشین نفسمان را در پشت سر حس کرده به هیجان آمدند. با مانند مینه جنبان با این سو و آن سو حمله کردن سبب جنایت‌هایشان همین است. آنها از ضربه مرگاور اکت خبر دارند. اکنون وقت از پناهگاه برآمدن شده است. این مجادله با تاریکی است. فراموش نکنید اکنون همه‌تان قهرمانان بینامید. تشکر سردار. دیدید رفیقان، شنیدید کارمان بسیار. اکنون همه به کارش برگردد. رفیقان باشد تمام روز اینجا معلومات جمع کرده به کامپیوتری اساسی میگذرانند. ما کارآمده‌اش را استفاده میبریم. اینقدر آدم در کجا میایستند؟ در پایان خوابگاه داریم سردار. همه کسا در همین جا میخوابیم، خوراک را نیز همین جا میخوریم. بسیاری ها را عائله هایشان مرده میحسابند. انشالله در نزد آن پدر و مادران قرضدار نمیمانیم. در بالای ما با مانند شهیدان حق مادران وطن پاینده بود گویندم زیاد است. وقتی فاش شدن سیرها آمده است ثابت. بیایید به اتاق من گذاریم. از چنبری آتش خبری هست؟ جایش را تنها 9 انگشته میداند. او هم در بیمارخانه. چخیلی که نباشد با او رسیده روزنامه اش را گیرید. با 9 انگشت چنین تکلیف کنید. بی خطری حیاتت را تامین میکنیم گوید. این کار را چاپت لمس حل میکند. سردارم امر کند دوامش مشکل نیست. حل کرده میتوانی؟ پروا نکنید، برای من مشکل نیست. خیلی خوب، خود را نشان ده. бо донистани калима ва вожаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд. вожаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. барномаи электронии вожанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. бо истифодаи ин вожанома ки бештар аз 130 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар 1 сония пайдо мекунед.
барномаи электронии вожаномаро шумо метавонед дар дилхо мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. телефонҳо барои маълумот 907 59 28 28 907 79 28 28. якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. ҳамсадои дили шумо. яъне дар беморхона бо ноҳангушта гапзанон мекунед. он бузи якрав асло розӣ намешавад. тарзи ӯро розӣ карданро медонам, хавотир нашав. танҳо ба мо дар беморхона аз дарун ёрӣ лозим. шиносат ҳаст? дар ҳама ҷо ҳаст. дар кадом беморхонае ки хоҳед? дарун пур аз полис. аввал ӯро аз назди полис дур кардан лозим. аз талабаҳои пешинаам оздин дар ҳамон беморхона. ҷарроҳи хуби қалб. хело хуб. ноангушта ба полис нагуфта ин корро ҳал карданамон лозим. ба беморхона чӣ хел медароед? ана ҳамин хел. нақшаи хуб будааст. биё духтарам. чӣ хел шуда паймалика? дар боғча бо кӯдакон бозӣ мекардам. дар вақти давидан нохост поям лағжида, афтидам дастам ба панҷара бархӯрд. худо шифо диҳад апа. ташаккур ҷонакам. یگیت خبر دارد؟ نه هنوز نگفتم. навакак падараш аз олам гузашта буд, боз ин ноомадӣ корро ин мошинро бинед. ака йигит омад. писарам, аз хурсандӣ ба куртаат намегунҷӣ. йигит омад? шояд. худоя. хуш омадед ака йигит. شربچه تو چی حال داری؟ خوبم. این ماشین رو بین. آرام شو بچه جان حاضر. با این ماشین موسای لباس عجایب شده اکایی گید. اپای ملکه در همینجا ها؟ در همینجا؟ ها در همینجاست. رفته شد آسان شد بچه جان آرام شو خوش آمدی یگید. کی اومده است؟ خوش آمدی خوش باشد شیرینک. اپا بخیر است؟ پسرم با تو یکون چیز تیار کنم؟ نه اپا تشکر بسیار نمیستم وقت ندارم. ماشین اکایی گید رو دیدی؟ یک دم صبر کن الپرین. بیا فاته جون بازی میکنه. خاطر شدم ملکه. با تو چی شد؟ در باغچه ناگهان پایم لغزیده افتیدم. تو از کجا فهمیدی؟ با باغچه رفتم در اونجا گفتم. آخر یک بار زن میزدی؟ چی دانم بی سبب تشویش کشیدنت رو نخواستم. مهم نیست گفتم. فهمیدم. اگر خواهی به نزد دکتر رویم. رفتم. تشکر. یگیر این چی دوست داری با غمخوری؟ همه وقت همین خیل باش. آفرین. خبری خوش شنیدیم. مبارک باشد. اپا جان حالا هیچ گپ نشده است. معلوم نیست. میلش ما شما را کمی تنها میمونیم. گپ هایتان بودگیستون؟ اکایی گید کلیتی ماشین رو جهد؟ گوش کن لیکن تیز های نکن فهمیدی؟ مگر یگید خانه‌دارشوی را تکلیف کرده یا ملکه راضی نشده است معلوم نمیگوید؟ به خدا من هم نفهمیدم چی معمایی هست. اما چرا تو با پای هنر انیق نیست گفتی؟ گوش کن ملکه من بسیار فکر کردم با فکرم نمی شود. بیا از بحر خانه‌دارشوی می برایم. چرا تو این خیلی فکر میکنی؟ من به تو چی گفتم؟ تنها کمی وقت خواستم. نمیدانم به زوری نمی شود. برای تو برای هر دویمان رفته خانه کرا کردم. خواستم خانه دار شویم. خواستم تو را خوشبخت کنم. نشد. همین خیلی بخیر است میگوییم و دست میکشیم. تو مرا نادرست فهمیدی یگید. من با تو خانه دار نمیشوم نگفتم. پس چی گفتی؟ چی گفتی ها؟ آماده نیستم گفتم. تا آماده میشوی که دیر میشود. دیگر کس را میابی. این فکر به تو هم معقول شده میخیلی نه؟ با نونت روغن مالیدم. تو به این هم برای جدا شوی بهانه میگفتی.
کاری نو، ماشینی نو. اکنون دیگرش رو در حال می‌یابی. این چه گپ است ملیکه؟ با فکرم از من جوان‌ترش رو. هر چی که به دهانت آمد گفتن میگیری ها؟ این تو سخن رنا چرا اینقدر جنجال میکنند؟ دیوانگی های یگید. این خانی بینی یگید با سر نکن. گوش کن، من بازیچه دست کسی نیستم، فهمو؟ تو را دوست می‌دارم، بله دوست می‌دارم. اما اگر تو نخواهی به دلم یخ بسته، عشق و دوستداری را فراموش میکنم. یگید من هم تو رو دوست می‌دارم. چرا فهمیدن نمیخواهی؟ من به تو چی گفتم؟ به من گوش کن ملیکه، به من گوش کن. چی شد؟ بیاشین ملیکه، بیا. گوش کن، با دستت چی شد؟ خون؟ دوختند. چی خیل دوختند ملیکه؟ من به تو گفتن نخواستم، خواطر نشوی گفتم. کوک دوختند. ببخش ملیکه، من حرکتی ناجا کردم، ببخش مرا. نگاه کن یگید، ما یک جای به همه چیز طاقت میکنیم. باور کن به من تو رو اصلا در نیمه راه نمیگذارم. انا میبینی. بخشش ملیکه. لبای؟ یگید برای عملیات تیاریم. فوراً واخوردن لازم. فهمیدم، حاضر می آیم. کی زنگ زد؟ هیچ، از کارخانه. اکنون ما 2 دقیقه هم تنها مانده نمیتوانیم. باز تو از من خفه میشوی. شفای کامل میخواهم. رفتنم لازم. و کجا یگید؟ برای خوراکشان پلاو پختم. یکم وقت دیگر اپی هنر. خیر تا بازدید. ака ин мавҷзан аст. вақте ба кор даромаданаш дар беморхонаи ноангушта ва 100 метр атрофи он ҳамаи ратсияу телефонҳо аз кор мемонад. ҳатто камераву олоти электронӣ ҳам кор намекунад. бисёр хуб. یگید هم حاضر می آید. ака агар хоҳӣ ба масъалаи асосӣ гузарем. ака ин бо соат кор мекунад. агар ин тарк кард дар беморхонаи атрофаш тӯй мешавад. یگید از بمب خبر دارد؟ نه او نداند. ما درون می درویم. اگر در درون حادثه غیر چشمدار رخ دهد با ما رو می ترکنیم، ما هم از غلاغل استفاده برده می برایم. نیم ساعت فهمو اکا. اکنون تو گم شو. یگید تو را نبیند. سایه تو هم ماشین یاری تجلیل بیار. сардорам шелокон салом азиято хубан бале сардорам майла штиякавай тоза бигир хуб шуда сардорам рав о мебинам ки халос шудӣ мебини дар охир муваффақ мешаванд ҳоло ҳам шоҳиди махфӣ шудан мехоҳӣ ин ба шартҳои ту вобаста маро муҳофизат карда натавонистанд ин маротиба кор дигар хел мешавад ба ҳуҷра як нафара ҷо мекунем идораи ҳуҷраро хуб мебинем ҳамаи чораҳоро мебинем хавотир машав ин кори дарозмуддат ҳоло онҳо ба ин ҷо меоянд ягон чора дидед бале дидем натарс исто дасти одамро бисёр пӯшурдӣ камераҳо кун тайёрӣ чопатламас тайёрам собитбой гир инро танҳо қасами буқрод намерасад мо қасамамонро дар назди парчам хӯрдем собитбой ва мо буқрод лозим не бисёр хуб дар беморхона бодиққат бош майлаш собитбой хавотир нашавед куҷо шудӣ
درمانده ایستاده. با ماشین یاری تجاری میرویم. کارمون تجاری گفتیم و به این اندازه بودنش را تخمین نمیکردم. در وقتش آمدی. به آنجا چی خیل میدروی؟ همه چیز تیار است، خواطر نشو. لباست را عوض کن. سایه در را پوش و رفتیم. هر لحظه هر چیز شدنش ممکن. با دقت باشید. فهمو؟ فهمو سرکمیزن. فهمو. رفیقان، راتیه ها را از نظر گذارونید. یگان ناخوشی نمیخواهم. این آدم ماهی کلانترینی تا حال داشته اما دیگران هم کاری سرکردهشون رو در نیمه راه نمیگذارند. فهمو؟ فهمو. برای سلامت ماندن مملکتمان با ارزش جانمان هم این کس را باید محافظت کنیم. برای کار. تشکر. بیا نیوزی. فهمو؟ خوب شد است استاد. حتما اجرا میکن. کسی خبردار نمیشه. سکته دل گویم بیمار رو میبری. از پلیس ها گذار و به دوامش کاردار نشو. از داروی گفتهتان به بیمار میدهم. البته خوب میشود. این کار خیلی مهم. طلبه هم گفته تو را بسیار تعریف کردم. خوب شده است استاد. بیمار را خوب نگاه بین میکنیم. حاضر رفتن هم لازم. خوش باشید استاد. تا دیدن. مرحمت سردار. چی میخواهید؟ وضعیت نوح انگشتر رو میخواستم فهمم. متاسفانه خوب نیست. هر لحظه دل از کار ماندنش ممکن. یا خدایا، اجوی به من خیلی نبود. وضعیتش خوب مینمود در نظرم. تو کسبم را به من میآموزی نجیب سردار؟ آنقدر که فهم معالجهش را خودت کن. در جیبان خلعتم هست. تمام. خوبش من میبرایم. خدا دردی سر شد. چاپدلاماز با نو انگشتان نزدیک شده گپی سردار را رسان. مثل پیشینه باز به دست پلیس نهفتی. کور یک بار بچه ها می افتد. رو اکنون. اینجا جای خوب است. یکی بیرون را نظاره کن. در بیرون آرامه، کسی نیست. آرهان در کجایی؟ من نزد باغ رسیدم. تجهیزات را به کار درآرم. حالا نه، انتظار شو. معاویزن آمده است. بعد سرشوی عملیات به کار می درآید. تلفنی هیچ کداممان کار نخواهد کرد. شاید دیگه آخرین بار با ملکه صحبت کردن خواهد. گوش کن سایه. قهرت نباید، شوخی کردم. انا اکنون نهون گوشتم مثل مار پیچ و تاب میخورد. ببخشید. من کس را کجا اجایی؟ کمی پیشتر به نجیب سردار برخوردم. تو را نشناخت؟ به فکرم نه. فهما، احتیاط کن. همشیره بانو. لبای دکتر
وضعیت بیمار چی خیلی؟ کدامش رو میگوید دکتر؟ نو انگشتر رو میگویم، همون که پلیس محافظت میکنه. خیلی خوب دکتر. خب من رفته بینم. مایلش. از کیرمک به سرایت کننده، از کیرمک به سرایت کننده. سرایت کننده در علاقه. موزن را به کار درار، عملیات آغاز می‌یابد. فهمیدم. رفتیم. فهمیدم. سی دقیقه اگر نبرایم بوم. ممدو حساباته رفته ها هست؟ ممدو یا خدایا چی گپ شد؟ قوهاش تمام شد مگر؟ آتیف کوین روی گربین ویران شد چی؟ نه سردارم، متاسفانه این بسیار مسئله مرکب است. میکروفون های با حجره ناانگشته جا کردمان چی؟ آنها هم خاموشند. آتیف این مسئله رو فوراً حل کن. ای خدای، ایستاده باز چی شده؟ اوف. سلام دکتر. برای کار. همش خوب می شود. آرام شو. سلام علیکم. و علیکم السلام. ممدو چی گپی هست؟ انیق چی گپی هست؟ سردارم چی شد؟ راتیا هم کار نمیکند. راگرد ممدو چی گپی هست؟ در بیمارخانه کسی عملیات ترتیب داده است. نانگشته؟ راگرد فرمایید. من دکترم. کمی پیشتر ازدنبای معاینه کرده بود. شما برای چی آمدید؟ ازدنبای فرمودن که معاینه کنم. مایلش مرحمت. سردار چرا کار نمیکنند؟ با او چی شده است؟ با او چی شده است؟ خاموش شو التماس، خاموش باش. خاموش گفتم. ای وای خاموش گفتم. با او چی شد دکتر؟ حاضر می آیم. حاکان چی شد؟ با او چی شد؟ نمیدونم سردار. یک بار وضعیتش بد شد. دکتر چیزی نگفت؟ ای خودش چی گپ؟ چی جمع شده؟ کدام دکتر؟ ممدو نیازی در باره از کفای او زود. نمیبینید دلش زده ایستاده است. همشیره عملیات خانه را فوراً آماده سازید. حاضر. محض دل رو سر میکنیم. دیگرم دلم میسوزد. در آنجا نیازی زود باش. گوش کن دکتر، یکی ما هم در عملیات خانه میشود، فهمیدی؟ او را تنها نمیمونیم. تو دیوانه شدی مگر؟ پلیس در عملیات خانه چیکار میکند؟ چیزی که گفتم همان میشود. حیات این آدم در خطر است. نمیشود. میشود گفتم. آرام شو. اما نمیشود. آرام شو. میشود.
نیازی به کجا رفت؟ نمیدانم سرکمیسر. تو از آن طرف، من از این طرف. زود باش. خوب شده است. آیسته آیسته آرام آرام. ای آیسته گفتم. آیسته. آقان با دقت باش. سردارم بیافتم. چرا؟ جیم سردارم جیم. گبزن. محوزن علاقه از همین سبب کار نمیکرده است. در همین نزدیکی ها سردارم. مایلش تو هم با من بیا. میکوبیم. تقسیم شوید. درون و بیرون همه جا را بینید. بیایید. کارش تمام شد. چی خیل؟ پیش دستی کردن. دل نو انگشته میزد. دلش میزد؟ پلیس ها ما را ندیدن. آهسته آهسته میرویم. نه سرکمیسر گریخت. رفتیم درون. حالا نو انگشته مهمتر. همشیره شما از اینجا برایید. خوب شده است دکتر. نرکوز تیار؟ من فکرم لازم نه. از همه خوبش کشاده بینیم. اگر نشود پرتافته می رویم. شما چی ها میگوید؟ شما دکتر نیستید. ببخش خان برادر. پالیس حال شد. این مایم. من چی شد؟ داشته توانستید یا نه؟ گم کردیم سردارم. چه امر موندن میم دو؟ برای همین رادیو کار نمیکند. این دستگاه را به درون در آوردن مشکل. 100 متر تاثیر دارد. در بیرون شدنش هم ممکن. میم دو من و تو بیرون رو میبینیم. حسن تو ایستگاه ماشین ها رو بین. تو باشی در اومدگاه ها رو اصلا سر بزن. اطاعت سردارم. پیکاس در اصل به مانند همه در حجرت زیارتت میکردیم و لیکن پلیس مساعدت نکرد. جهاز شاه را آماده کن سایه. از بالا با پایان 6 حرف. در ترکیه یک دریا. نه. فرمان نشستن 3 حرف. کن. این معما رو میابم. کم ماند. ایها پلیس ها ادرای افتند. چی میگفته باشند؟ نیم ساعت گذشت. توی سر میشود. این ترکت در اطراف یگان چیزی زنده نمیماند. حالا با ما روزنامه را به کجا بردن روحی را نگویی رفیقم با این اسباب مغزی سرت را میپزد. در کجاست آن روزنامه؟ گبزن. روحی روزنامه را در جای ما بدانستگی پنهان کرد. اگر مرا کشند روزنامه را به پلیس بدهد. به هیچ کجا بردن نمیتواند. مرا از اینجا نبرارد میبرد.
اگر روزنامه را گرفتم خواهید مجبورید مرا سلامت مانید. به من دهین را. چیکار میکنی؟ میکشی او را؟ بله، تو مقابل هستی؟ گبزن روزنامه در کجاست؟ وقتمون کم مونده است. کمتر بعد بمب به کار می‌دراید. چه خیل بمب؟ بمبای صدا برای دقت پلیس ها را پریشان کردم. نترس، به کسی چیزی نمی شود. آزاد برآمده میرویم از اینجا. چی کاری کردنی باشید تستر کنید. این را دیدی؟ گبزن روزنامه در کجاست؟ بیا خود را بسیار عذاب نده. گبزن روزنامه را در کجا ماندی؟ پلیس ها میفهمند. روید از اینجا، روید. تا ترک 6 دقیقه دیگر موند. گبزن میگویم روزنامه در کجاست؟ گبزن میگویم روزنامه در کجاست؟ ایستا یگید، ایستا. این خیلی نمی شود. وقتمون خیلی کم. چیکار میکنی؟ با ما می آید. شما چی گفته ایستادید؟ من به پلیس ها چی میگویم؟ من به این کار راضی نمیشم. بمبا. ممدو چی شد سردارم؟ بیا این صد. بمبا. دکتر، تو نوح انگشته را به عملیات خانه آوردی. بعد نقابدار آمده تو پلیس را از هوش روان. دوامش باشد در خاطرت نیز. فهما؟ التماس خواهش میکنم، من در بلا میمونم. تو هم خود را مرده بساز. آوازت را نبرار. رفتیم. با مردن هم راضی هم. دیگه تو ره رو بین. کسی نیست. رفتیم. سردارم 4 دقیقه داریم. باید به درون رویم. بله. بیا. ترتیباتی از دور اداره کنی ندارد. این خیلی که باشد تیم را از کار میبرارم. شد، تلفن به کار در اومد. بیاید از اینجا دور شویم. رفتیم. برو. باز چی گفت؟ اکنون دیر شد. زنگ زد. با سپیارها زنگ میزنم سردارم. ممکن یاری رسانند. حسن بیا. در حال بچه‌ها را از اینجا دور کن. تست است. زود. سردارم میتوان. جواب ده. همه‌تون به درون دروید. بچه‌ها را هم دروید. تست. دروید. التماس. تستر دروید. غوغا نکنید بچه‌ها. تستر. خواهش میکنم. آهسته آرامانه همه‌تون به درون دروید. کجا شد این لیفت لعنتی؟ زودتر در آمدیم. شما پایان نروید. من هم روم.
من هم میروم. سیم‌ها یکیش کبود دیگرش سرخ. کدامشو برم؟ واه بچه ها. دو حسن بلنگو یک رو با من ده. حسن دور گیرید این بچه ها. بچه ها همه کسی آرامانه درون احتیاط کنید که کسی آسیب نبیند. بچه ها غم نکنید، همش خوب است. گفتم که یکیش سرخ دیگرش کبود. هر دست با هم پیوسته. نیازی علاقه ها به کار در آمدن. به سردار خبر ده. جمر بیکار شده است. فهما؟ نقاب ها را فراموش کردید. به این آدم چی شده است؟ مرد است مگر؟ سبب مرگش چی بوده است؟ کنجکاوی. خدا رحمت کند. نفسم میگیرم. خدایا او زنده است. نوح انگشته است. دمت را گیر. زیستن میخواهی؟ بله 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 بله. این خیل باشد آوازت ها نبرد. راه گرد. کدامشو بریم؟ گوید کدامشو بریم؟ نمیدانم سردار. از اینجا از دستم چیزی نمیآید. چخیل نمیآید؟ سردارم زیر شده است. از اونجا دور شوید. نمیشود. در اطراف بچه ها بسیارند. این خیل که باشد یکیش رو برید سردارم. سردارم وضعیت چی خیل؟ کار به خودم اما یا سرخ یا کبودش را نمیدانم. کدامش رو میبریم؟ از خدا پناه طلب کرده میبریم اکنون. بمب قریب ترکیدن است. کدام بمب؟ کبود رو میبرم. ایستید سردارم. چی شد؟ کبودش علامتی خیر نیست. برای چی؟ چشمانی رعنا هم کبود برای همین. سفسط رمان میمدو. خوب سرخش رو میبرم. آخرین هم علامت خیر نیست. اینش برای چی؟ من طرفدار تیمی فنرم برای همین. مسئلهش حل شد. وقتمون خیلی کم ماند. بمب نترکیده از اینجا دور شدن لازم. تمام. بیا تیزتر رویم. سوار شو. باز چی شد سردارم؟ ندانم. صدای درونم همه خیل میگوید. تو چیکار میکنی در اینجا؟ دور شو. نه سردارم. شما شهید شوید و من ماتم گیرم. یک جا شویم چیزی که شود. خودی رسون کنم 10 ثانیه مانده است. چیکار کردنمان معلوم هم که نه؟ معلوم سردارم. از خدا پناه میجوییم این دو. درست سردارم. تمام. یا خدایا به خاطر دوست داشتگانت به ما مدد میکن. بسم الله الرحمن الرحیم.